با نام خدا میریم برای مپ سوم، بازی بین دو تیم فالکونز و انس. نوک مشخص خواهد کرد برنده چه تیمی خواهد بود. هیدیس یه شات میخوره، یه شات هم میزنه، سعی داره باز هم کیل بگیره، موفق هم هست. هیدیس دابل کیل برای این بازیکن. سمت رد گوفی جواب میده، فرگ از دست رفته رو آمار ردو داره. هیدیس تریپل کیل برای این بازیکن، یه شوره خوب میتونه باشه برای انس. و اینجا کایلار کارو تمام میکنه و انس موفق توی گرفتن پیستول راوند. آمار بسیار سنگینی تو چت برای بسیار سنگین. اینجا شاتو خورد، شاتو زد برگام. As part of the reason he wasn't put into the ENCE team for long. He was removed, he was replaced. Yeah, well, he's had some time off. He's picked it up since then. He's delivering today on the stage, looking for those semifinals. It's 1-0, and we're not going to get the full... محمد بیتی ترکوندی امروز داداش، دمت گرم. مرسی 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 جیگر تو، فدا مدا عشقی. خب میریم برای راند دوم. دیها سمت مین، اسنپی روی دیگل. هیدیس M4 ایوان لانگ رنج سعی داره بازی بکنه. سیفت و سخت که نه، اینسو دوست دارم، اینکه فنش باشم مثلا. مجیس موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. هیدیس ترید رو انجام میده، خطا دارن باز میکنن به سمت این بازیکن. هیدیس موفق یه فرگ دیگه هم میگیره. هیدیس اینجا سورپرایز از راه میرسه. مجیس هرچند پلیر آخر هست، اومر سامپایاس هم یه فرگ دیگه زده بود، تک به 2 میشه. حالا مجیس آمار لست سینشو دارن، میدونن کجا بوده، میدونن M4 هم احتمالاً دستش خطرناک. لیو یه لحظه ترسید، برمیگرده عقب و اینجا گوفی کارا تموم میکنه. انس موفق تو گرفتن امتیاز دوم. خود فعلا هنوز باید پر شده بتونم اینو بخرم. مشتی بازم دمت گرم واسه آفرت، مرسی. ایچ چه تک دیزرتی زده بود اینجا. همه دوستش دارم ولی فنش نیستم. اسموکو دیدید چد؟ اسموکو کی دید؟ هیدیس خطرناک داره بازی میکنه. دیها یه فلش دیپ تو اوتساید. پایراند تیم فالکونز رو مشاهده میکنید. هیدیس یه فرگ میزنه، دیها اما موفق نیست، گوفی هم موفق نیست. سه فرگ پی برای فالکونز. کلوز رنج کایلار 3-2 میکنه روند کار رو. دارن میرن به سمت بام سایت پایین. گلیو او هم توی روتیشن هست، هدشات انگل مجبور بازی بکنه. خط باز میشه، گلیو موفق 2-2. هنوز بوم پلنت نشده، خطو باز میکنه. مجید خطو رد کرده و میتونه سورپرایز بکنه این بازیکن رو. ببینیم اتفاق میفته یا نه. دو بازیکن هم دیگه رو میبینن یا خیر. گلیو چقدر پوزیشنش خطرناکه. حالا مجید موفق تک به 2 باقی مونده. کایلار ببینیم میتونه کلاش بکنه ولی تیمش یا خیر. کایلار آروم آروم میاد پایین. دو بازیکن در مقابلش هستن و مجید کارو تمام میکنه و فالکونز موفق تو گرفتن نخستین امتیاز. عجب اسموکی دارن سمت ایون، پشمام جدی ریخت. اینجا دیها و گوفی خراب کردن، اینجا هم گلیو یه ذره آنلاکی آورد. در همین ابتدای کال انس درخواست تکتیکال تایم اوت میکنه. کیوون 0-6 and head-to-head duels for the Alpers on overpass. And Sampayas surely wants to change that here in map 3. And an on-fire Sampayas is a sight to behold. It's a timeout from ENCE. They're going to force buy into this, getting the strongest buy onto the field as humanly possible.
خیلی حساسه، هر اشتباه کوچیکی میتونه خیلی گرون تموم شه توی این بازی. فالکونز هم تیمیه که پلیرها با تجربه زیاد داره و خیلی خوب میتونن از اشتباهات تیم حریفشون استفاده بکنن و تبدیلش کنن به امتیاز. چهارتا رو بالا خب ایران فورس انس رو شاهد هستیم. راند چهارم بازی داره میره به سمت آمسنایت پایین. گلیو اونجا حضور داره، بیش از یک درک نصیبش نمیشه. هیلی سعی داره کمک بکنه، یه تگ هم میگیره. گوفی پوزیشن گیریش جالب نیست. سامپا اسکارشو تمام میکنه 2-4. همه چیز مهیاس برای فالکونز تا کار رو تموم بکنه. کایلار دابل دو رو باز میکنه اما کاری از پیش نمیبره. 2-5-7 در دستان بازیکن انس. And this should pretty much be the round. I think ENCE will be happy to back off and maybe go for some exits. Maybe see if they can obviously recovered scout is quite nice. If Dia can hold on to that, it'd be a thing of beauty. وای سه بار تایمینگ شد. He's actually going to slip on by. It's so awkward, but he's making noise now. بابا چرا اینجوری داره میشه؟ آها بالاخره دیگه رو پیدا کردن. پشمام ریخت. Kyler descends down to the floor and he's going to be saving. همیشه مجرا پردیکت داره. همیشه داره. But didn't come too close to picking it up, Jason. No, they needed more out of that M4. Always going to be a tough thing. They have the stack in the right place, just couldn't convert. This is going to get interesting. You know, Glaive mentioned the group stage for ENCE when they qualified for this tournament. He said that felt for some of the players like it was lifting the trophy, like that was the championship, just getting into the Spodek. Well, now you have this new challenge, and once you're in this situation where you actually can make it to the semifinals, even deeper than you could have ever dreamed of coming into this event with a new lineup. That's a lot more pressure. کوفی زیاد جالب بازی نکرده تا اینجا. And Diha was saying that as well in the interview we gave just before this match. این همون اسموکه. Took so much energy to get into the arena. سخت این اسموکه. خیلی سخت این اسموک. پشما. سمت اوتساید به سرعت دارن خط رو باز میکنن سمت سیکرت. جدی این چیز دادن به بروس از نید خودش استفاده میکنه توی مین. مجیز موفق سعید انجام میشه. اسنپی موفق. خیلی تنها باقی مونده تک به 4. و هم توی اون هم توی اسکویکی پوزیشن گرفته. And Hades will have a long time to try and save this AK-47. We'll see if Falcons is feeling motivated at all to go for the hunt. Hades AK هم ریکاور کرده. این AK میتونه خیلی به درد بخور باشه واسهشون. Doesn't look like it. Falcons going to be up 3-2 early on this T side of Nuke. میان برای هانت یا خیر. هیدیس 6 تا فرگ گرفته تا به اینجای کار. For Falcons as well, this is a team that, in a similar vein to ENCE, didn't expect to be this good this early. And I mean, you definitely seen cracks throughout the group stages. They didn't look fantastic. There was questions of whether or not they would even make it through. And when questioned on whether or not they were going to be a playoff team, Snappy actually said, "Not if we play like this." So they've had to pull up their socks. این باگو خیلی خوردم بهش. منم زیاد خوردم. تا پایین لدر که میای ول نمیکنه لدر رو. نمیدونم چرا. باگ عجیبیه. منم خیلی وقتا شده در لدر مثلا دارم میام پایین کاراکترم لدر رو ول نمیکنم. مجبورم جامپ بزنم کاراکتر میپره بالایو. They're worth their weight in gold as official matches early on. And this Falcons team was put together for one reason, built for victories. Whether or not they're a championship level team at the moment is yet to be میریم راند ششم. 3-2 نتیجه تا اینجای کار به سود فالکونز. حالا 4 M4 ایوان وارد بازی میشه. کایلار خیلی سریع رد میکنه. آیتم ها پرتاب شده سمت اوتساید. اسنپی آماده. این فکر کنم پاپ فلش سمت هیونه. اگه اشتباه کنم گوفی فلش میشه با این فلش. Up in heaven, no AWP in the field of play, no counter Molotovs to be thrown out from anyone. They know those smokes outside are going to buy them time for just a few more seconds. Eventually, the timing has to be hit. پشت حضور داره توی اسکویکی. And Snappy's going to hear that re-smoke coming out. ENCE delaying with their final pieces of utility. قشنگ منتظرن تا آیتم ها فید بشه. حالا فلش اول، فلش دوم، خط داره باز میشه. کایلار دابل کیل، نیاز به ریپیک نداره. باید بذاره بقیه هم تیمیاش کارسازی بکنن.
گوفی یه پلیر دیگه هم شکار میکنه اونجا. مدن C4 رو گرفته رفته سمت پایین. گلیو اما اینجا حضور داره. گلیو خط پایین رو نگه داشته، حالا در باز میشه پشت بام ساید. مدن ببینیم میتونه کارسازی بکنه یا نه. فرگ اول رو میگیره میره برای پلنت C4 پلنت نمیکنه این بازیکن، میاد داخل سینگل دور به دنبال گرفتن فرگ‌های بیشتر هست. میخواد تایپ 5 رو امتحان بکنه که دیها از راه میرسه کارش رو تمام میکنه و باز هم انس موفق است توی گرفتن امتیاز. 3-3 نتیجه بازی برابر. فالکونز تو تایمینگ یه ذره اشتباه کرد. اسموک مین هنوز نتریکیده بود رفتن تو، پاپ نشده بود. راند هفتم 3-3 نتیجه بازی برابر. هیدیس روی WP برس به سرعت خط رو رد میکنه سمت رید. اوتساید داره میاد جلو، سرعت خودش رو برده بالا. دیها موفق هست توی گرفتن فرنگ سمت اوتساید. باز هم امتحان میکنه شانسش رو. دیها کنترل اسپریش زیاد جالب نبود. دیها یه بار دیگه شانس خودش رو امتحان میکنه. دیها خط رو رد کرده. سامپایاس آمارشو ندارن، یه فرگ میگیره 4-4. مدن اومده رو ای، کنترل بامسود کامل از دست دادن. اسنپی یه فرش بتونن رد کنن برن تو مین. السلام علیکم به رحمت الله و برکاته میشه قشنگ. گوفی خط مین رو نگه داشته. آمار کسی رو ندارن توی بام ساید. کایلار من داره پیک میکنه، مهندیس داره برمیگرده. مدن رو بامساید از بقیه پلیرها بخوان خط رد کنن یه ذره خطرناکه، چرا که گوفی داخل اسکویکی حضور داره. گوفی باید فرگ بزنه. هیدیس اومده بالا. اسنپی فکر میکنم میدونن که گوفی اینجاست. خط داره باز میشه. گوفی موفق است فرگ ها رو برمیگردون. اسنپی هیدیس اونجا شکار شد. گلیو و کایلار 2-3 20 ثانیه بیشتر از زمان باقی نمونده. اسنپی میره برای پلنت C4. سامپایا سمت اوتساید چه پوزیشنی داره سامپایا. تایمینگ ای امان. دیت هم یه دونه دیفیوز کیت هم دارن. دو بازیکن هر دو بازیکن سمت هیون. زمان داره سپری میشه. یه فلش. مدن خود مدن دابل کیل برای این بازیکن. فلش نبود اولیو زد تو هوا زدش برگام. چطوری ناکشس خوش اومدی؟ اولیو تو هوا زد. واقعا مدن داره عالی بازی میکنه، عالی داره بازی میکنه. چه اشتباهی هم کرد انس که اصلا سایت خالی بود، یه جورایی اومدن تو. تاکتیمی که پرتاب میشه اینجا. مدن باز هم دابل کیل برای این بازیکن. موفق نیستن بازیکن انس. حالا امتیاز پنجم رو ببینیم. خط ایون رو نگه داشته بروس. تایمینگ بسیار عالی. خود بروس دابل کیل برای این بازیکن و هیدیس خط سیکرت رو نگه داشته. هیدیس هم همونجاست. نزدیک بود اسیر تایمینگ شه که این اتفاق نیفتاد و موفق. نگرانی رو ببینید تو چهره کیوبن. با چه لهستانی این تیم. مدن چقدر به موقع برگشت سمت بازی. من پردیکت نمی‌کنم. فعلا که فالکونز داره خیلی بهتر بازی میکنه. تی ساید رو کم هستن. قضیه میتونه گرون تموم شه برای انس اگر بره سمت تی ساید. گلیو کمی اگریسیو اومده جلو. هیدی سر کنارش هست. یعنی بیشتر پوش میدن یا خیلی اتفاق نمیافته. دیها سوپر پاسیو
سمت مین. وای چه فایتی. کایلر موفق دیها شکار میشه توسط بروس. بروس خط رو رد کرده پشت بلو. اونجا سمت ببین گوفی هم شکار میشه. گوفی هم شکار شده. خط آبی رو نگه داشته. گلیو حواسش به سمت چپش نیست. به راحتی بروس کارش رو تمام میکنه و هیدیس تنهاست. فکر کنم انس باخت کلا. انس شات اول رو لنز میکنه. یه فلش خیلی خوب. احتمالا دابل پیکش بکنن. یه فلش دیگه و اینجا مدن کار رو تموم میکنه و فالکونز موفق هست تو گرفتن امتیاز. جالب بازی گوفی مخصوصا عجیب خراب کرده. درخواست تاکتیکال تایم اوت. هم دوباره برای باید انس باشه این تاکتیکال تایم اوت. 6-3. اوه. And it's so much money built up for Falcons in this early going. It's been so dominant. They're sitting very nice for the rest of this half. They might not have to say. دیها کلا خیلی بد بازی کرده. دیها خیلی بد بازی کرده. This kind of shifts into a half where the focus is on recovery. Some of the problems for Team Falcons was the fact that when this roster came together, there's too many quote-unquote support players. Someone else had to step up and start taking some initiative, start taking some space. And so far, نتیجه بازی تا به اینجا کار. 3 امتیاز اختلاف بین دو تیم. میریم برای شوره روند دهم. پیستول آرمور با تیم انس. مدن از اسموک خودش استفاده میکنه. قشنگ انگار اسموک نگه داشته بودن که تو استیج ازش استفاده کنن و تیم ها رو سورپرایز بکنن با این اسموک. کایلر خیلی راحت. مدن باز هم دابل کیل. فکر کنم سومی یا چهارمی مولتی کیله مدن باشه. این هم از گلیو توسط مدن فرگش گرفته میشه. دیها از سمت سیکرت توی فایت. بروس موفق‌تر و هیدیس میشه لابی اثبات میکنه حریف رو، اما مجید موفق‌تر. 7-3. همون اتفاق داره میفته آلموس که تو مپ اول افتاد. This has to be it for ENCE. This has to be the round you bounce back and scrape together these last two, and they have to get the outside yard under control. Boros and Madden are having their way with it. There's way too much success, way too much freedom out there that's being created. 7-3 بایراند بعدی تیم انس. کار داره سخت‌تر و سخت‌تر میشه برای این تیم. کایلار با HP 9 در همین ابتدای راند. سامپایاس موفق تو شکار دیها. چقدر سرین اتفاقات داره میفته. دیها یه پا رو گذاشته این بر، یه پا رو گذاشته اون بر. قشنگ ریده تو مپ. آری کرده. حالا برو به رویتون بگو اسنیک. فالکونز خیلی جلو این بازی ها الان. باید میدونم این بازی رو ببازه به این راحتی. There's nothing to stop Falcons. They've got a clear path to الان کنترل همه جا رو دارن. گلیو سمت بام سایت پایین. کایران با HP 9 زنده است. نفرم از دست دادن. چون 5 نفر دارن میان سمت رام. 5 نفر. گلیو آیتم ها سرازیر میشه رو سر و صورت این بازیکن. اسنپی کارشو تموم میکنه. هیچ کاری نمیتونه انجام بده. گلیو 5 نفر مقابلش بودن. اینا از امتیاز 8 برای فالکونز. It just brings you right back to Mirage where Falcons have found this weak point and they're just leaning on it. And I mean, even this round where they don't actually go outside off the back of it, the fact they get the opening pick in that part of the map, it's so much control, so much information taken away from ENCE. And it's so early in the round that you can't really execute any protocols that you normally would. You can't do any kind of a lobby crunch. Half has spiraled out of control for ENCE entirely. قطع نگه داشته باید کمک بکنه. کایلار اونجا حضور داره. خود کایلار هم مرد. But there's still time. This was the opening fight. Diha
takes a risk. Thinks he might have a fight up on top of Silo against a rifle, but unfortunately for him, he was staring right into the eyes of some Pius. Final round of the first half and some Pius. آره نه تکونه آخه باید یه اتفاق بیفته. انس خراب کرده. خراب کنه معلومه که ساکت میمونه. هیدیس این بار موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. سان پایاس خطو پاس کرده به سمت بام ساید. هیدیس گوفی بالاخره داریم یه چیز میبینیم از این تیم. دیها او هم موفق. اسنپی تنها باقی مونده. تشویقا مثل اینکه جواب داد. کنم اثبات کرده باشه اونجا. دیها رو از نید خودش استفاده میکنه. یه نید دیپ. نید و پاسخ هم میدن. کماکان تو این پوزیشن هست. یه نید دیگه. دیها شکار میشه و هیدیس کار رو تموم میکنه. پینه بدیه کی بود؟ هر کی زدش حلالش باشه. ساپورت چه؟ یه تورنمنت دوتا میخوان برگزار کنن، مجبورن کلی گیم رو سانسور کنن و فلان پچ بدن واسه شون. بساطی هست. حالا آرنا برگزار میکنم و توش مثلا جنگ در خلیج چی میدونم چی یک برگزار ارتش های فرازمینی. خب میریم برای شروع نیمه دوم بازی. 8-4 به سود فالکونز. 20 راند دوم رو شاهد هستین. دارن میرن سمت مام سایت پایین. بروس اونجا حضور داره، نمیتونه شاتشو رو عرض بکنه، به صورت فرار میکنه، میره به سمت مام سایت پایین. اسنپی دیفنسیو، کنترل پایین در دستان بازیکن انس. این کنه کنترل رمپ در دستان بازیکن انس. دو نفر رو دارن رو بام سایت پایین. یو اس پی هم هستن لانگ رنج، خیلی خطرناکه. یو اس پی ها خط آفنگل هم گذاشته. جالبه آیتم ها پرتاب میشه به روی بام سایت. شات سامپایس رو زدن اما جواب هم میده. آمار بروس رو ندارن. خط رد شده. فرک هم میگیره. 3-3 میشه روند کار. مدن پشت سینگ هرچی رو اینوری پست شد. کایلار موفق تو گرفتن فرک. گوفی بر میگردن عقب، دارن میرن سمت وان سایت بالا. این ور هم روتیشن به سرعت انجام شده. ماجیسک اینجا حضور داره، میره داخل مین. گوفی و فوت هل گوفی به خودش فایتو داد. ماجیسک داره میره. کایلار خطش رو نگه داشته. وای کایلار واقعا خط مجیسک رو نگه داشته بود. باورم نمیشه آجی. مدن تک به 3 روی دوالیز آمارش رو دارن. سعی دارن اذیتش بکنن. 7 HP. مدن تریپل کیل برای این بازیکن. چه کار کرد؟ چه کار کرد انس؟ چه کار کرد انس با ایران؟ تمام شد بازی. It's over. گوفیو چی زد؟ بادی میزدن بهش میمرد. بادی. How has he done that? An absolute miracle in the quarterfinals. Madden in this series has been so spectacular, and that's one for the highlight reel. 16-6 for Madden, and he's got Falcons back. باورم نمیشه حاجی این راندو دادن. خیلی ستم بود. این چه راندی بود دیگه. حالا تماشاچی ها میان برای کمک به انس، اما بعید میدونم شرایط روحی جالبی داشته باشه این تیم. معدن قشنگ شلاق گرفته میچرخونه تازیانه یکی میزنه به اینا. سامپای از خط نگه داشته. اسنپی موفق. دیها شکار میشه توسط این بازیکن. بیاد داخل که مورد ایزی این اتفاق هم میافته. حتی سویچ میکنه. دمیج خوبی هم میزنن به هیدیس. سامپایس رو AWP بانده دوم AWP میاره بالا. لحظه خطو برگردون. جا به راحتی نفر اولو شکار میکنه. حالا تک به تک. گوفی دابل کیل برای این بازیکن. خدای من چه اتفاقی داره میفته تو این بازی. چه اتفاقاتی داره میفته تو این بازی. کلاچ بعد کلاچ. مولتی کیل بعد مولتی کیل. اشتباه بعد اشتباه.
retrieves some much needed defense, and it's Falcons onto pistols. Yeah, just pistols here for them, and we know how sharp they can be on those. We just seen it a few rounds prior from Madden. But has have to run with this now. دیها pushes behind those. دیها پشت اسمون خط رو رد کرده. ماجیسک سامپایاس دابل کیل برای این بازیکن با 5-7. Hades and Kylar left in a 2v. وای. No, ENCE. Not like this. هیدیس و کایلار AK هم ریکاور شده دست سامپایاس. هیدیس. Snatched so cruelly from their hands. Hades considers the push to the T roof. صدای معدن رو گرفتن یا نه؟ اینجا فرگ اول رو میگیرن. 4 تا فرگ دیگه باید بزنن تا راندو برگردونن. خیلی سخته. AK ریکاور شده. هم فورسن. اینو بابا نکن جون مادرت شاتل، الان وقتش نیست. وای نه نگو که نت قطع شد. هیچ اشکال نره، نگران نباشید، سری میریم اونور. شاتل قطع شد. بیاید نجات دادم. هیدیس تک به 3. 23 ثانیه بیشتر زمان باقی نمونده. بعید میتونم راندو بگیره. خوبون تو سرش و چه راندی گرفته شد. این آخرین تکتیکال تایم اوت هست. The 3v1 in the pistol round where they cannot complete the kill, where they try and aggress upon Madden and all of them fall. They get saved by Goofy and once again just walking into the 5-7. 10-5 after heartbreak for ENCE, and they are not experienced enough together to withstand. پولم ندارن بای کنن حتی. او تکتیکال تایم اوت برای فالکونزه. For Falcons in the lead, they're more than happy to exchange blows 1-for-1 as they get closer to a quarterfinal victory. Yeah, they don't have the playbook to go back. ماجیسک اصلا یهو پشمام. And it looks so easy for them at the start of this round. Diha looked like he had safe passage to secret, but he makes steps at the wrong time. It cost him his life, and then from that point onwards, it's absolute carnage. فورس کردن. هیدیس موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ. هدشاتی که میزنه به ماجیسک. اسنپی پشت رد. دیها منتظر پوشه بازیکن هست. گریو برمیگرده تو تیسپان. آماده است برای پرتاب اسموک اوتساید. اسموک خوشو استفاده میکنه. اسنپی و مدن سمت هوایت پوزیشن گرفتن. بروز خط پایین رو نگه داشته. دیها به سختی موفق میشه فرگ بگیره. بقیه بازیکنان سمت رم. کایلار یکی از فرگ ها رو برمیگردونه. سامپایاس با تریپل کیل پاسخ میده مدن و حالا تک به تک سامپایاس در برابر گلیو. 60 ثانیه هم زمان داره. گلیو چه تک به تکیه. وای چه تک به تکیه. یا حضرت عباس. 10-5 تک به تکی گلیو و سامپایاس. M4 در برابر MP9. تایمینگ خیلی میتونه مهم باشه تو این تک به تک. آمار همدیگه رو به صورت دقیق الان دیگه ندارن. 30 ثانیه زمان. گلیو باید بمبو ریکاور بکنه و سامپایاس هم داره میاد. سامپایاس شانسش خیلی زیاده. یه لحظه چک میکنه. میبینن همدیگه رو هر دو بازی کن. گلیو سعی داره اذیتش بکنه و اینجا نید داد گلیو. نید داد گلیو با MP9 میزد میتونست راندو بگیره. FHP بود دیگه. 36 بود. اینجا اومد نید داد.
11-5 باز هم فورس. انس به نظر میرسه که بی خیال شده و فالکونز تیمیه که داره کار رو تموم میکنه. آیتم های پیاپی، فست پوش به سمت بام ساید. گوفی موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. مدن هم شکار میشه اونور. دوتا فرگ رو برگردوندن. 3-3 میشه روند کار. بروز توی هات داره میاد بیرون، مستقیم خط رو باز کرده. گلیو نمیتونه کاری از پیش ببره و دیها تک به 3. گلیو اصلا چه کار داره میکنه؟ گلیو چه خرابکاری. 4 تا فرگ بیشتر نزده گلیو. دیها 6 گلیو 4. علنا بازی 3-5. میبر مدن 20 تا فرگ زده برای فالکونز. He's got room, no one downstairs, he's got space, he doesn't realize it yet. But at some point you just have to plant the bomb and hope nobody peeks. میره برای پلنت C4. متوجهش میشن. حالا حرکت خودشون رو آغاز میکنن. دیها آخه MP9 دستش اومد. 2 تا رایفلر ترجیح میده با تک 9 خودش بازی بکنه تا MP9. آماده هست برای پرتاب نید و پرتاب میکنه. یه لحظه خط رو باز میکنه اینجا به سمت بام ساید. دیفیوز داره انجام میشه. حالا تک به تک دیها ببینیم میتونه کلاش بکنه راندو یا خیر. یه پیک دیگه اینجا بلند شده از روی C4. تک به سر رو گرفت. با تک 9 تک به سر رو گرفت. باورم نمیشه. خدای من وای. I can't believe Diha is able to pick it up on the Tech 9. It's brilliantly played. It's brilliantly played the way he lures them out. Falcons not sure which side of ramp room he's going to peek. And yeah, they've got a lead. Yeah, they're 2 rounds away from the semifinal, but every round is stressful for Falcons. We talked about them staying in it. We talked about them finding the fight. 11-6. حالا اینور فالکونز فورس کرده. It's beautiful to see this team that's newly formed being able to dig this deep and have no quit. But they need to turn the corner if they want to make this a true comeback. String 2 together. راند 18ام. بازی عجیب و غریب بین دو تیم فالکونز و انس. فالکونز چرا کارو تموم نمیکنه واقعا؟ چطوری تک به سر و تک 9 دادین آخه؟ سامپایاس اوتساید. یه لحظه میاد برای کنترل هیون. رسایلو کسی رو اسپات نمیکنه. It looked like the door was closing for ENCE, but Diha swings it wide open. فاینال خطاهات رو نگه داشته دیها سمت اوتساید. حالا پرتاب آیتم ها شروع میشه. 5-7 در دستان مدن. به نظر فیک از پلن پایین رو مد نظر دارم. بروس یا ابوالفضل مدن و هم موفق. کایدار هم تگ میشه. 5-3. یه پلیر هم سوپر لو اچ پی. دیها یکی از فرک ها رو بر میگردون اما کافی نیست. اثبات میکنه نفر بعدی و سامپایاس. دیها به دنبال شکار. سامپایاس و گلیف چه درگیری دارن اونجا سمت زیلندر. دیها صدای پیستول رو گرفته میدونه یک نفر داخل ونت بوده. بروس گلیو و کایلار سوپر لو اچ پی. گلیو داره میاد جلو. اینجا گلیو موفق تر. کنترل بام ساید با این در دستان انس. 3-3 دو بازیکن لو اچ پی. این دوئل لو اچ پی میتونه خیلی خطرناک باشه. این در چرا برعکس باز میشه وقتی در رو باز میکنن؟ مدن میاد داخل بام ساید. کامل اومده داخل. هیچ که آمارشو نداره. مدن کایلر موفق تو شکار سامپایاس. پری فایر دارن میزنن اینجا. دیها ترید رو انجام میده. مجید سعی در گرفتن فرگ موفق نیست. وای. انس کماکان در حال جنگیدن.
Some real grit in this map. خیلی سنگین دارن تقاص اشتباهشون رو پس میدن، خیلی سنگین. ENCE claws back from the jaws of defeat. It's 7-11, 4 rounds away, ENCE. ENCE 4 راند دیگه میخواد. Being so good at finding a way to get his team back into these rounds. It was 3v5 at one point. The scout tags were a point of danger the whole time. And D has delivered critical kill. من دیگه صدام در نمیاد. Round 19. میریم راند 19 هم. نید اوتساید پرتاب میشه. کایلار سوپر اگریسیو به سمت بام سایت بالا حرکت خودشون رو آغاز کردن. باز هم کایلار موفق به دنبال فرق سمت اوتساید. کایلار تریپل کیل برای بازیکن. بروس یه تک دیزرت دیگه. زئوس حسابی زئوسی کنه. اسنپی روی بام سایت تک به 3 و کایلار کوادرو برای این بازیکن. کوادرو برای این بازیکن. یا خدا. زئوس کایلار قشنگ با یا علی اومد تو بازی. دیدیم در رو باز کرد یا علی. 11-8 با راند بعدی تیم فالکونز. این راند خیلی حیاتیه برای انس اگه بخواد کامبکش رو تکمیل بکنه. آیتم ها پرتاب میشه. هیدیز روی ایدالپی خط این رو نگه داشته. اسموک خودشون استفاده میکنن. سرعت بازی حالا کم میشه. همه تماشاچی‌ها ساکت. یه نیده خیلی خوب. 2 نیده خوب. بروس اول رو اسپات میکنه. سریع فرار میکنه پایین. مدن او هم رو پام سایت پایین حضور داره. سامپایاس سوپر پاسیو. گوفی تنهایی اسموک های اوتسایدر داره پرتاب میکنه. اسموک ازش دراپ کرده بودن. 2 اسموک از راه میرسه. اسموک های کراس اوتساید حالا پرتاب شده. سامپایاس تغییر پوزیشن. اینجا میتونه آمار خوب، خیلی آمار خوبی میتونه بده به هم تیمیاش که اوتساید خالیه. اوتساید خالی ها دارن آماده میشن برای شروع اگزیکیوت. مولی میس شد. وای مولی میس شده. الان دیگه همه چیز آماده است برای فالکونز. مجیس موفق فرگ اول رو میگیره. کاور از راه رسیده. اسنپی او موفق هست توی گرفتن فرگ دوم. انس نمیتونه بیاد داخل. انس نمیتونه بیاد داخل. روتیشن به سمت رمپ. هیدیس یک از فرگ‌ها رو برمیگردونه اما کافی نیست. 20 ثانیه زمان بیشتر باقی نمونده. هیدیس کماکان اونجا حضور داره. اسنپی چه تایمینگی، چه تایمینگی. سمت پایین هم پوزیشن گرفتن. بروس موفق و هیدیس همدیگه رد کردن. همدیگه رد کردن. و حالا فالکونز توی مچ پوینت. امتیاز 12 برای این تیم. چه مولی میصرف. And Falcons now have 4 chances to eliminate ENCE from IEM Katowice to make it into the semifinals where Spirit awaits. و حالا فالکونز فرصت اینو داره که کار رو تمام کنه. کالر روی مکتن، گوفی روی تک 9، هیدیس ایدالپی 2 ایکی در رسان گری و دیها. شات اول رو نمیتونن لند بکنن. فرار کرد اصلا. چقدر راحت فرار کرد تو اسموک. 7 HP کایلار نزدیک بود که فرگ رو بگیره. این اتفاق نیفتاد. اسنپی سمت اوتساید. او هم توی اسموک شانس خودش رو امتحان میکنه. انس بسیار فشار سنگینی رو داره تحمل میکنه تو این لحظات. 2 اسموک اوتساید. از همین جلو پرتاب میشه. گلیو آهسته و پیوسته داره میاد جلو. اسنپی داره میاد. چه ترسناک اینجا. چه ترسناک. اسنپی خطشو چقدر اسنیکی ویکی رد کردن. هیدیس کماکان سمت اسکویکی به دنبال شکار.
کایلار آماده از آیتم خودش استفاده میکنه. مدن اونجا حضور داره بالای هات. من استرس گرفتم چرا؟ حالا مدن از مولی خودش استفاده میکنه. پایین موفق هستی ها تو گرفتن فرگ. هیدیس اجازه روتیشن نمیده به مدن. مجیز کماکان بالای بامسایت حضور داره. هیدیس شکارش میکنه. 4-2 همه رفتن سمت بامسایت پایین. بروس اینجا حضور داره. 20 ثانیه زمان میرن توی فایت. کارا ترین رو انجام میده. 18 ثانیه اسنپی تک به 3 و رفت فرای سیو. انس موفق تو گرفتن امتیاز 9. Hades is such an important part of this team, and we're seeing T-side with the find openings and 5 impact kills. While normally it's the AK-47s. It's Hades towards Squeak Door a number of rounds. این سخت‌ترین کسی که تو عمرم انجام دادم. خیلی استرس. برای چی من استرس گرفتم آخه؟ ENCE just 3 rounds back, cutting into this lead as much as possible. آیلا رو یکی بگیره زنده بمونه. Bomb goes off, and we continue round 22. Falcons gonna buy right back into it. They've got cash. They've got money. I mean, Hades does everything to keep them in this, doesn't he? اصلا هیدیس اصلا خط هیون رو داشت چک میکرد بالا سایت دید. And frustration for Boros is he just wants to finish it now. They want that semi-final. تاکتیکال تایموت بعدی برای فالکونز. حالا زونیک میاد برای کمک که کار رو تموم بکنه تیمش. 1 امتیاز دیگه میخوان. During which they've sold all the weapons they previously bought, so reconsidering with this 3-round lead that they can be patient. They don't need to force up. They don't need to stop them right here, right now. They need to set themselves up for the long game. It's going to be an M4 in the hands of Snappy. But every round in this half has been contested from both teams. هر راندی که داره میگذره استرس انس تصاعدی داره میره بالا. خیلی سخته بازی توی این مرحله. خیلی سخته وقتی یه تیم رسیده رو امتیاز 12 رسیده رو مش. مدن دوباره رو زئوس. مدن این زئوس ها خیلی درد داره لامصب. And if you're Falcons now, surely you've got the message that Hades off towards Squeak Door is going to be there time and time again. Diha سمت outside. Don't even give the chance. And Diha gets into position outside. Finally with some space to play with. البته زئوس نگه داشته کاملا پسیو. They go into this top side. گریب یه نید پرتاب دابل نید رو بالا بام سایت بود. It's composed for ENCE at the moment. They know they're up against a weaker purchase. They know they've got time. So the outside smokes دو اسموک پرتاب میشه سمت اوتساید. هیدیس موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. مجیس اونجا حضور داره. مجیس تاک اول رو میزنه سنگین محکم میاد جلو برای گرفتن فرگ بعدی. 4-4 برمیگردن عقب. مدن سانپایاس اینجا حضور دارن. تایمینگ سانپایاس چه بد موقع سر و برگردون. اسنپی پوزیشنش خیلی حساسه. اسنپی تایمینگ خیلی مهمه برای این بازیکن. نتونست فرگ رو بگیره. مدن او هم نمیتونه شات زئوس رو لنز بکنه. خیلی دیگه رنجش زیاد بود. خیلی رنجش زیاد بود. حالا اختلاف رسیده به 2 راند تو اسکوربورد. زونیک هم احساس خطر کرده. احتمالش هست واقعا که بازی به اوورتایم کشیده بشه. ببینیم بای میکنن این راندو یا خیر بازی کنن فالکونز. بله سامپایاس روی WP این راندو از دست بدن شانس کامبک خیلی بیشتر میشه. هیدیس موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ. بروس AWP رو ریکاور کرده. هیدیس خطو نگه داشته.
بیا پوش اگریسیو مدن اشتباه نمیتونن فرگ بزنن. کایلار دمیج سنگین رو متحمل شده. اسنپی مجبوره بگرده به دنبال فرگ. دیها در نزدیکی بام سایت هست. تایمینگ به ضررش تمام میشه. اسنپی توی گاراژ سریع فرار میکنه از این اسپات، به سرعت داره میره زیرادر. مجیز خط اسکویکی رو نگه داشته. هیدیس در مقابلش هست، آمارش رو داره. هیدیس خط باز میشه، موفق هم هستن. بروس دوبل کیل، 2-2 میشه روند کاری. خدا هیدیس و گلیو اومدن سمت پایین. سپی اونجا حضور داره. تایمینگ به سود چه بازیکنی خواهد بود؟ گلیو فرگ رو میگیره. بروس ایدابیو باید سیف کنه. این اتفاق هم میفته. انس تو امتیاز 11ام. انس تو امتیاز 11ام. این اسنایپ مگه این که رانده بعد بتونه یه اتفاقی رو رقم بزنه برای فالکونز؟ چرا انس انقدر دیر داره این کارا رو انجام میده؟ سکته داد همه رو. وای خدای من. It's overtime or a Falcons victory, crushing the dreams. 12-2. و حالا یک امتیاز تا اوورتایم، یک امتیاز تا پایان بازی. اینجا میشه کلش آف تایتانز. It looked like ENCE were out of it. It looked like they were done, but their absolute god has arrived. It felt like they were done. It felt like they were going to collapse. It felt like it was just way too much to handle. For a new team, a young آخرین درخواست تکتیکال تایم اوت فکر می‌کنم برای فالکونز گرفته شده باشه. بله. یک امتیاز برای هر دو تیم. وارد فریز تایم میشیم. و آخرین امید انس این راند هست. بلکه بس که آدرنالین تو خونم هم. اسنایپ M4 3 MP9 آیتم های پیاپی. سامپایاس اومده خط این رو نگه داشته. به سرعت دارن برمیگردن عقب. بازیکن سمت اوتساید. سامپایاس داره میاد سمت بام سایت پایین. هیدیس به دنبال اشتباه. یک نفر رو اثبات میکنه سمت هیون، ولی مجبور بره داخل. اسموکا فید شده و خطرناک است. سامپایاس اونجا حضور داره. فرگ اول رو میگیره سامپایاس. دیها خط رو رد کرده. سامپایاس فشار داره روش بیشتر میشه. مولی که برتاب میشه. سامپایاس مجبور برگرده عقب. حالا فرصت داره تیم فالکونز تا کار رو تموم بکنه. اوپنینگ فرگ رو گرفتن. اسنایپرشون زنده است. سامپایاس همه جای مپ هم هستن. هیدیس خط فلنک سیکرت رو نگه داشته. تایم داره به ضرر این تیم سپری میشه. The only option they want to believe in at this point is overtime. The only reality they want to live in is the reality they are in, which is a chance for OT. سامپایاس کماکان رو با هم سایت پایین. کاور خیلی سریع واسش میرسه. اگر فرگ بگیره میتونه 3-5 بکنه یا 3-4 بکنه حداقل راندو. حالا دابل دور باز میشه. 22 ثانیه بیشتر زمان باقی نمونده. 4-5 آیتم ها داره پرتاب میشه که بیان روی بام سایت. یه میس میگیرن اما کاور اونجا حضور داره. فرکای پاورپی. کایلار تک به 4. تمام. کایلار یک فرگ و داره تمام میشه کار. فالکونز موفق میشه تو شکست بده. خدای من بالاخره این بازی به پایان رسید. وای چه بازی بود. خدای من جی خیلی کیف داد تماشاش. جی قند ما افتاد مردی.
got stronger as this series went on. They got stronger as this tournament has gone on. Falcons is going to be in the semifinals. You'll see key points, Eddie. No, sure. Some real grit today, some real heart in front of this crowd. Could have crumbled, could have fallen apart. And everyone fought back. That dream of playing on the stage as they shake hands. And a tough loss. We'll see Falcons take on Spirit tomorrow. It was beautiful to watch them walk out there, but now the tournament will rage on without ENCE. And it will have the greatest coach of all time that knows how to win on the stage in the spot deck. Perhaps he and his squad will be the ones to finally humble Doc. In Falcons, they have some real things to work on as ENCE takes center stage. A final tribute to the crowd that powered them all the way through 3 maps. And I mean, the first map did not look like it was going to be a competitive series. ENCE dug deep. They found a way back, and they made this a series to remember. They made this a match. A historic appearance on the Spodek stage. It's been so long since Poland had some team to cheer for. They've got one now. A team they can